پتای تمام مستی نمیکنه، گپ نیست. برات حرکت نشان میتم. بسیار اگر حرکت کاربرد است دوست عزیز. ببینن در سر ماشین میشینیم. اگر ماشین شما از این رقم پت طاقه‌ای بود گپ نیست، نور الا نور. اگر نبود در ماشین جورایی هم میتونین یک پت انجام بتین، گپ نیست، کار میشه. ببینن دوست عزیز کار ما چی رقم است. ما در سر از این ماشین میشینیم بین شکل، پای خودم تو نمیگیریم، نوکایش وقتی که بالا کردیم این رقم نمیگیریم، بین طرف داخل تاوش میتیم و همچنان بینی شکل پای خودم میگیریم، بینی شکل نوکای پای خودم بینی شکل تاو میتیم به این طرف. اینو تو میبینین بینی طرف تاو میتیم و همچنان پت ما را کم تاو میتیم. متوجه هستین؟ ببینین بینی شکل یکم خود تاو میتیم. تاو چرا میتیم؟ به خاطر که تمام فشار سر از این قسمت پت بیاید. اگر ما بینی شکل پای ما را بگیریم فشار زیادتر سر از این قسمت میاد. سر از این قسمت میاد. ما میخوایم که قسمت ما کلان شود که پتایتون هم تو کنگ لالایتون را از عقل به بالا مستی کنه. جانم دیگه. ببینه بینی شکل پای خود میگیریم، کم خود تاو میتیم، میبینیم مستقیم فشار سر از این قسمت پت میاد. یک برکت، دو جانو سایکو تو پت سایکو که مستی میکنه. همیال دکتنگ هم نیستم. بینی شکل پیش میری تا حد را که خود پتت قلف کنه دیگه. گریان و فغان و ناله کنه بگه من دیگه نمیتونم بس از او آدم تو کجا روان هستی؟ دیگه باز از او بس میکنی دیگه پایت میگیری. البته حساب هم میگیری، تو نیست دیگه که به حساب هم تو پیش بری. حساب میگیری هر قدر که زدی همون قدر که تازی پتت هم میزنی. اگه یک پتت نتونست رفته بفهم که پت دیگه خشک شده یا فلج است. گپ نیست دیگه. جانم ویدیو را ثبت کنه، حرکات هم تا زقل و بالا بزنه بلگانه دیگه. تا ویدیوی بعدی جانتان جور.